بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که حالتون خوب باشه، در پناه خداوند باشین. خب عزیزان، ماه صفر هم داره تموم میشه. اگر این کار رو انجام بدین در این ماه، اگر میتونید روزی که این ماه تموم میشه، یعنی روز آخرش، حتما یه صدقه بدین و زمانی که صدقه میدین بگیم به نیت دفع نحسی و سنگینی که از این ماه صفر به هر حال مونده از روی جسم و روح و مال و خونه و زندگیمون برداشته بشه. معمولا ببینید اکثر عارفا، خب عارفین این شکلی هستن، هر ماهی رو که میخواد شروع بشه صدقه میدن. یعنی هر ماهی که میخواد جدید باشه یه صدقه برای اون ماه میدن. اگه شما هم این کار رو انجام بدین خوبه، عالیه. میتونه هر چیزی باشه، پول باشه، غذا باشه، به یه تیمی بدین. اگه پول میخوایم بدین، پول رو بدین به کسی که واقعا نیاز داره و خودتون این کار رو انجام بدین لطفا. نمیخواد جایی بسپاری که پولو بدن، خودت این کار رو انجام بده، اینجوری خیلی بهتره. حالا غذا باشه، شیرینی باشه، هر چیزی میتونه باشه. خب عزیزان، در مورد 7 آسمون میخوایم صحبت کنیم. از قدیم الایام در دوران باستان خب سنگنگاره هایی پیدا شده و اصلا شواهدی پیدا شده که در مورد آسمان ها صحبت شده. خب در دوران هخامنشی بوده همچین موضوعی، سنگنگاره هایی بوده. در دوران ادیان باستانی میان رودان یا همون بین النهرین، خب ادیان مختلفی اون دوران بوده در میان رودان یا همون بین النهرین. رو سنگ نوشته هاشون یک سری نقاشی ها پیدا شده که تقریبا در مورد 7 آسمون صحبت شده، ولی گفته نشده دقیقا 7 آسمون. مثلا در بخشیش از سنگنگاره هایی که پیدا شده در مورد 3 آسمون صحبت شده، در بخشیش در مورد 7 تا بهشت صحبت شده. چون ببینید عزیزان، 7 آسمون با 7 بهشت فرق میکنه. حالا اینا رو در ادامه توضیح میدم همه رو. خب در طول زمان ما همجور که جلوتر می اومدیم در طول تاریخ بوده سنگنگاره هایی بوده، یا اینکه به دوره های رسیدیم که کتاب دیگه می نوشتن غیر از سنگنگاره ها. در مورد آسمان ها صحبت شده، حالا کم و زیادش. بخشی اومده در مورد 2 تا آسمون صحبت کرده، در مورد 4 تا آسمون صحبت کرده، بخشایی هست در مورد 7 تا آسمون صحبت کرده. مثلا در همون دوران بین النهرین در مورد 7 آسمون هم صحبت شده، حالا با یه تفاوت‌ها و اسمای مختلف. در یک سری ادیان مثل آیین جین یا جینسم، باز در این آیین یا آیین هندوه، در مورد آسمان ها صحبت شده، ولی خب بعدها تغییر کرده شده در مورد بهشت. در مورد 2 آسمون صحبت شده در آیین هندو و بعدش شده 4 بهشت، تغییر کرده. در مورد دنیاهای زیرین صحبت شده، در مورد دنیاهای بالا صحبت شده. به هر حال اگر مطالعاتی داشته باشین در مورد باستان یا موجودات فرابودی یا همون الههای باستان، میبینین که مرتبا در مورد طبقات دنیای زیرین صحبت شده و طبقات دنیای بالا. مثلا 7 جهان بالا، یا که خودشون صحبت از زمین میکنن و میگن، در دوران باستان میگم ها، میگن زمین یک طبقه از 7 جهان بالا هست که اسمش بولکاه. البته اسمای مختلفی روش گذاشتن، بولکا معروفشه، سوارلوکا هم بهش میگن، و 7 جهان پایین یا دنیاهای زیرین که معروف هستن به آتالا، یا اسمای مختلفی داره، سوتالا هم میگن. اینا در طول تاریخ در همون دوران باستان اسمای مختلف روش گذاشتن یا فرهنگ‌های مختلف. مثلا جهان‌های بالا که میگفتن بولوکا، خب در این قسمت شرق میگفتن. مثلا تو قسمت‌های اسپانیا یه اسم دیگه ای داشته، جانارولوکا بهش میگفتن. حالا اینا رو تایپ میکنم که بهتر متوجه بشین اسامی رو، تلفظشو. یا جهان‌های پایین رو مثلا میگفتن پاتالا، اسمای مختلفی داشته. در آیین هندو هم به همین شکل
در مورد جهانهای زیرین، 7 طبقه جهان زیرین باز اومدن هرچی که جلوتر رفته صحبت شده، هرچی باستانی تره زیاد صحبت در مورد دنیاهای بالا نشده. مثلا گفتن دنیاهای بالا مثلا 2 طبقه شو گفتن، یا 3 طبقه یا 4 طبقه، 7 تا رو نگفتن در آیین هندو. ولی هرچی اومدیم جلوتر مثلا بیشتر شده. خب اینا هندوها پیامبرای زیادی داشتن دیگه، اینا هر کدومشون که اومده یه طبقه اضاف کرده. مثل آیین گنوسیسم یا گنوسی ها، خب اینا مثلا اومدن در مورد 5 تا طبقه صحبت کردن از آسمان، ولی 7 تا طبقه زیرین رو گفتن، یعنی طبقه پایین. خب ببین اینا یه فرقی بینش هست. ما که میگیم 7 آسمان، 7 آسمان اصلا جداست. خب این که میگیم طبقات بالا، 7 لایه طبقه بالا، اینا در مورد ابعاد دارن صحبت میکنن. خب یا 7 طبقه پایین زیرین، اینا در مورد ابعاد یا در مورد بهشت و جهنمه. خب ما 7 طبقه بهشت داریم، 7 طبقه جهنم داریم، 8 طبقه بهشت داریم. خب که اگه همه جا شنیده باشین مثلا میگن 7 طبقه بهشت، در صورتی 8 تاست. یه طبقهش مخصوص پیامبران و امامان هستش، اولیای خدا. یه طبقهش مخصوص اوناست. آدمای عادی دیگه مثل من و شما اصلا به اونجا راه پیدا نمی کنن. خب به خاطر همین معمولا از 7 تا طبقه صحبت میشه. خب همینجور که گفتم مثلا تو آیین‌های مختلف مثل جنسیسم، هندو، بودا، گنوسی، مندایا همون صوبیایی که امروز میشناسید. خب اینا یه قسمتای اگر بیان در موردشون مطالعه بکنین، یه قسمتایی دارن میگن 7 طبقه بالا، ولی اینا در اصل منظورشون همون بهشته، نه آسمان ها. ولی یه قسمتایی میبینید تو کتاباشون نه دیگه دارن میگن آسمان ها. پس متوجه شدین دوستان؟ بذاری من یه بار کامل اینو توضیح بدم. ما 12 تا بعد داریم. خب کل عالم جهان هستی 12 تا بعده که موجودات مختلفی درش زندگی میکنن. ما انسان ها در بعد 3 هستیم. 2 تا بعد پایین تر از ما هست، بعد 2 و بعد 1. این ابعاد جدا هستن. ما 7 طبقه جهنم داریم، 8 طبقه بهشت داریم. از اونجایی که 8 طبقه بهشت یه طبقهش مخصوص تمامی پیامبران و امامانه، برای ما مردم عادی یا موجودات دیگه وقتی باشون صحبت میکنی از 7 طبقه بهشت حرف میزنم. این تا اینجا. ولی 7 آسمون هم داریم که به صورت طبقاتیه. این 7 آسمون بالای این 12 بعده، یعنی شما 12 بعده که بگذاری 7 آسمون بالای این 12 بعده، که خود همین 7 آسمون خیلی مباحث داره. ما حتی بعضی از روایاتمون در مورد 7 آسمون صحبت شده، بعضی از روایاتمون میاد میگه آقا همین دنیایی که ما درونش هستیم، خب یعنی همین دنیا با تمام کهکشانها، این در واقع یه طبقه است. بعد از این ما میریم بالاتر، تازه میریم ورود میکنیم با آسمان دوم. حالا بعضیاش میگه نه اصلا این دنیا هیچ جز آسمان ها، طبقات آسمان ها اصلا حساب نمیشه، که اصلش هم همینه. خب ببینین در ادیان مختلف که الان من یه سری مذاهب رو گفتم، در یهودیت خب اومده اسم 7 آسمون رو گفته. در مسیحیت قبلش در مورد 7 تا بهشت صحبت شده، ولی در مورد آسمان ها صحبت نشده. ولی بعد از قرون وسطا که گذشت، همون دوران جنگ های صلیبی و اینا، بعد از اون اومدن در مورد 10 بهشت صحبت میکنن در مسیحیت. خب حالا یه سری اختلافات هست دیگه تو کتاب های مختلف. حالا اول ما میگیم در مورد آسمان ها صحبت میکنیم. در یهودیت 7 طبقه رو خاص گفتن که میشه طبقه اول میشه
ویلون که در کتاب اشیا در موردش صحبت کرده. حالا منابعش نیاز نیست بگم، دوست داریم میگم. طبقه دوم میشه راکیا اسمش، طبقه سوم میشه شهاقیم، طبقه چهارم میشه زبول، طبقه پنجم میشه ماعون، طبقه هفتم میشه اربوت همچین اسمی داره. این 7 طبقه‌ای که در یهودیت نامگذاری شده. حالا میایم در اسلام. من اینا نوشتم که فراموش نکنیم دقیق‌تر بگم. در اسلام طبقه اول میشه آسمان دنیا. خب گفتم این زمین و تمام کهکشان ها اینا هیچ. از اینا که میخوای بری وارد شی، اولین جایی که رد میشی و وارد طبقات میشی. ببینین در قرآن در مورد طبقات آسمان صحبت شده. خب طبقات یعنی چی؟ اینا رو هم دیگه هستن. اینجوری نیست که بگیم یا آسمون این وره یا آسمون اون وره، نه، اینا رو هم دیگه هستن، طبقه طبقه است، همینطور میری بالا. خب آسمان دنیا، تمام این کهکشان ها همه اینا میری خیلی میری بالاتر. وقتی وارد میشی اولین جایی رو که ورود میکنی میای تو آسمون اول. خب این آسمون اول اینجا یه جای شبیه دوده که اصطلاحاً بهش میگن دیگه وحی من دخان، شبیه دوده، توسی رنگه. خب ورود میکنی بعد از این تو آسمون اول. حالا به خاطر همینه خیلی ها اصلا ما تو روایتی داریم از امام رضا میگه این قسمت هم جزشه، به خاطر همین این آسمونه. یعنی بعد از رفیع یا آسمون دنیا شما 6 تا دیگه داری، یعنی با این 7 حساب میشه. امام رضا اینو میگه علیه السلام. خب این شبیه دوده، اسمش آسمون دنیا یا رفیع یا رحمان. متوجه شدین؟ خب در یهودیت ویلون، در اسلام میشه در چیزی که در روایات گفته شده آسمان دنیا بهش میگن، آسمان رفیع بهش میگن، آسمان رحمانم بهش میگن. 4 تا اسم داره. رنگش چه شکلیه؟ دودی رنگه به رنگ توسی. این آسمون اول. حالا یه تیکه فیلم رو نگاه کنی، شخصی تجربه داشته، تجربه پس از مرگ داشته، احتمالا فیلمش هم قبلا دیدین. ببینیم با هم دیگه. انگار طبقاتی رد میکردم. مثلا اگه بخوام حساب کنم اینی که داشتم بالا میرفتم، طبقه اولی که رد میکردم آسمونش یه آسمون توسی رنگ بود. خب آسمون دوم اسمش قیدومه. حالا در یهودیت چی بود آسمون دوم؟ در یهودیت راکیا، حالا در اسلام قیدوم، چیزی که در کتابا نوشته و روایات. اسم بعدیش رحیمه. آسمون دوم رنگش چه شکلیه؟ مسی رنگه. حالا مسی رنگ یعنی چطور؟ ببینید این طبقات دیگه، شما از آسمون دنیا اومدی بالا، میای توی طبقه‌ای، توی دنیایی، فاصله بین این اول یعنی این تا آسمون بعدی خیلی زیاده. خب خیلی خیلی زیاده، یعنی اینجوری نیست که شما وایسی با چشم ببینی. حالا بعضیا وقتی ما میگیم آسمون دنیا فکر میکنن همین آسمونی که دارن بالا سرشون میبیننه. نه این نیست. یا آسمون که اسمش رفیعه یا رحمانه، خیلی بالاتر از این حرف هست. حالا توضیح میدم براتون. این توسی رنگ یا دودی اولیه، بعدش یه دنیای این وسط. خب بعد میری بالا، از تو این باید رد چی؟ بهش میگن آسمون یا گنبد. گنبد هم بهش میگن، یا قبه، در عربی بهش میگن قبه. خب توی روایاتمون حتما میبینین از کلمه قبه استفاده شده. و میاد از این میره بالا، یعنی رد میشه از تو این. وقتی میاد این مسی رنگه، اسمش چی بود؟ رحیم یا قیدوم. در یهودیت بهش میگن راکا. خب از این که رمشید دوباره یه طبقه دیگه. نکته اینجاست چرا به اینا میگن گنبد یا قبه؟ چون دقیقاً به این شکله، نیم هلال.
ببینید نیم هلال این شکلی. و این مثل گنبد اماما دیدی وقتی میری حرم امامزاده ها یا اماما، دیدی گنبدشون به چه شکله؟ خب دقیقا همین شکله. هر 7 آسمون، من بر روی برگه براتون بکشم قشنگ متوجه بشین منظورمو. ببینین مثلا این برگه خب به این شکله، نگاه کنین اینطوری دیده میشه. بذاریم با یه خودکار رنگی بکشم. یه حالت گنبد داره خب، و کنار این گنبدا ستونایی هستن که توی قرآنم در مورد این ستونا صحبت شده. امیدوارم تو فیلم پیدا باشه. نگاه کنین این گنبد است خب. حالا من اینجا رو خیلی پهن کشیدم، بعد نزدیک به هم باشه. اینجاها ستونایی وجود داره و درهای آسمان دقیقا تو همین ستوناست و این حالت هلالی مانند داره، به خاطر همین بهش میگن گنبد. حالا نه اینطوری که من کشیدم، عکس میذارم ببینیم به چه شکله. این عکس هم یه شخص ایرانی کشیده در قدیم. این از آسمون ها. خب آسمون دوم و این گنبدی هم که میگم، ببینین گنبد خب، حالا بعضی میان با یک سری روایات یا مباحث قرآنی میان میچسبوننش به زمین، میگن زمین تحت گنبد این شکلی داره. نه این شکلی نیست اصلا. و اون گنبدی که داره در موردش صحبت میشه در واقع در مورد گنبد اول آسمون دنیا یا رفیع یا رحمان، در مورد اون داره صحبت میشه. نیم هلاله و بالایی هم باز یه نیم هلاله و این نیم هلالا اینجا از بالایی یه جورایی نزدیک به همه و ستونهایی داره که در قرآن هم در مورد این ستونها صحبت شده و گفته شما نمیبینینش و درهای آسمان سمت همین ستونهایه. خب حالا شما نه مثلا پیش خودت چی میدونم یه ستون آجری تصور کنی، نه همش انرژیه. کسایی که میمیرن دیدیم وارد تونل میشه میره بالا. خب این ستون هم همون حالت داره که دقیقاً کسایی که فوت کردن، حالا من یه تیکای از فیلماشون رو میذارم که فوت کرده، میگه میدونستم ورود کردم به آسمون اول، بعدش رفتم آسمون دوم، این تو تونل داره میاد بالا. تونلا کدومان؟ همین دوتا ستونیه که میگن این سمت چپ و راست گنبدهای آسمانه. متوجهین؟ حالا این زمینه، خب یه زمینی هم وجود داره. مثلا آسمون دوم که مسی رنگه، شما اینجا تصور کن اینجاش مسیه. خب میگیم آسمون دوم مسی رنگه، یا اصلا آسمون اول که توسیه دودی رنگه. این روح وقتی ورود میکنه این توسیه رو میبینه، ولی وقتی ورود میکنه دیگه اینجا زمینه. متوجه؟ اینجا دیگه زمینه، مثل همین زمین خودمون، زمینه کلن. حالا دیگه خب خیلی فرق میکنه. بعدش متوجه شدیم میره بالاتر، دوباره هلال بعدی دیگه، قبه بعدیه، گنبد بعدی. اونجا دیگه اینجا میشه آسمونش مسی رنگ، دوباره اتویی که رد میشه اینجا زمینه. حالا در قرآن در مورد، تو خود قرآن خب در مورد دربهای بهشت صحبت شده تو خود قرآن، ولی نگفته چند تا دره بهشت چند تا در داره. ولی تو خود قرآن در مورد 7 طبقه جهنم و 7 در بهشت صحبت شده، ولی در مورد آسمان ها گفته 7 آسمانه. یعنی تو خود قرآن گفته 7 آسمان، ولی در مورد دربهای بهشت که اسمشون چیه، چند تا در هستن، در قرآن گفته نشده، ولی گفته شده در داره. گفته شده آسمان، در آسمان ها ستون هایی دارن که شما اونا رو نمیبینین، از چشم شما پنهانه. همه اینا هست. خب میریم آسمون سوم، چون میخوام بعد در مورد بهشت هم توضیح بدم. آسمان سوم در یهودیت بهش میگن شهاقیم، در اسلام و
حالا میگیم اسلام مثلا همون صدر اسلام، ولی بعدها روایاتی اومده از ائمه داریم با اسمای دیگه. آسمون سوم خب شهاقیم اسمشه و در اسلام ماروم بهش میگن، رضوان بهش میگن. رنگش هم رنگ نوره، یه نور دیگه، یه نور سفید رنگیه، نه نور طلایی رنگ، اینجوری نه، نور سفید رنگیه. آسمون سوم یا همون رضوان. حالا بعضیا عدن هم میگن خب، ولی عدن در اصل بهشته، جز آسمان ها، اسم آسمان ها نیست. این دوتا رو اشتباه نکنین. با خاطر همین میگم همیشه باید روایات رو با دقت بخونیم. اگر میخوایم کتابای باستانی رو بخونیم با دقت بخونیم. اگر میخوایم کتابای از مسیحیت یا یهودیت رو بخونیم با دقت بخونیم. کتابایی که از بودایی است و ژنسیسم و هندو و گنوسیا و اینا همه بخونیم، باید با دقت بخونیم، چون متوجه بشیم این دوتا رو با هم، بهشتا آسمان ها رو با هم قاطی نکنیم. پس عدن اسم بهشته، اسم آسمون نیست. آسمون سوم اسمش رضوانه. خب میریم برای آسمان چهارم. گفتیم سوم رنگش نوره، نور سفید، نه نور طلایی. آسمون چهارم در یهودیت اسمش زبوله، در اسلام ارفلون بهش میگن، ارفلون. خب و اسم مثلا حالا در اسلام اسم دیگه ای هم که براش گذاشتن، اسم اسلامیش میشه زاکر. خب اسمی که میگن زاکر بهش میگن آسمون چهارم. و رنگش نقره‌ایه، یه نقره‌ای روشن، نه نقره‌ای خیلی تیره باشه که به توسی بخوره، نه به این شکل نیست، نقره‌ای روشن. آسمون چهارم. خب میریم برای آسمون پنجم. در یهودیت اسمش ماعونه، در اسلام اسمش هیعون یا هیفوف هم بهش میگن، هیفوف، هیعون بهش میگن. و اسم حالا جلوتر که میم اسم اسلامیش میشه ولی. رنگش طلایی رنگه. اونجا بود آسمون سوم نور سفید بود، ولی اینجا طلاییه. حالا بعضیا میگن مثل برنج، رنگ برنجی رنگ، فلز برنج منظورمه، طلاییه. خب آسمون ششم در یهودیت اسمش ماشون یا ماچون بهش میگن، در اسلام میشه اسمش عروس یا حی. خب اسم خداست دیگه، یا حی، که این اسمای دارم میگم اسمای خدا، خیلی هم میگن اینا اسمای اعظمن. رنگش یاقوت سبز کبوده، یاقوت سبز، نه سبز خیلی روشن، حالت یکم سبز تیره تر. آسمون هفتم در یهودیت اسمش عربوته، در اسلام که در حالا کتاب ها و روایات مختلف اومده اسمش اجماع یا عظیم. رنگش هم الماسی یا دره. انگشتر دور دیدین؟ حالا من این دور نیست، انگشتر دور نشونتون بدم، به این شکل نگاه کنیم. حالا اینم مثل گنبده. خب یکی از مسائلی که هست، اکثر موجودات ماورایی نور، یعنی رحمانی و روحانی، فرشتگانی که با آسمونا را پیدا میکنن، انگشترهایی که دارن همه گنبدیه. این خیلی نکته مهمیه. و این میشه دور. آسمون هفتم میگن این رنگیه، الماس مانند، دور مانند. اسمش اجماعه یا اسمش عظیمه، فرقی نمیکنه. رنگاشون هم که بهتون گفتم. حالا میریم سر بهشت. بهشتم بهتون بگم که اینا رو گفتیم قاطی نکنین. اولین بهشت اسمش هست دارالجلال، که میگن این بهشت در آسمون اوله. به دومین بهشت دارالسلام، سومین بهشت جنت العدن، یعنی عدن، کلا اسمش عدنه. به خاطر همین خیلی ها میگن آسمون سوم اسمش عدنه، در صورتی که این بهشت سومه. چهارمین بهشت اسمش مأوایه. خب حالا معاوی هم نوشتاریشه. پنجمین بهشت اسمش خلد یا خلد.
ششمین فردوس، هفتمین نعیمه، جنت النعیم بهش میگن. خب این هم در یهودیت اومده ولی یکم اسمشون خیلی سخته گفتنشون. این هم از 7 بهشت. خب حالا ما میایم در مورد دربهای بهشت ببینیم صحبت شده یا نه. پیامبر صلوات الله علیه یه روایتی ازشون هست در کتاب میزان الحکمه جلد 1 صفحه 431 در مورد دربهای بهشت صحبت میکنه ولی 6 تا در رو نام میبره. اولین درب میگه درب شکرگزاری هستش یا اسمش اصطلاحاً میگن سردر این در نوشته حمدالله رب العالمین، یعنی سردر این در بهشت که ورود میکنی میگن نوشته حمدالله رب العالمین. البته تو این روایت نیست که میگن، تو روایتی پیامبر نگفته چی نوشته شده. اولین درب اسمش هم درب شکرگزاریه. کسانی که شاکر خداوند بودن بابت نعمتهایی که خدا بهشون داده و همیشه شکرگزار بودن از این در ورود میکنن. حالا اینم باز بهتون میگم، بریم تو مباحث جهنم توضیح میدم براتون. از درب شکرگزاری که 2 فرشته 2 قلو داره با سردر نوشته الحمدلله رب العالمین. درب دوم اسمش ریان هست. ریان به منظور شاد بودن، مثبت بودن، لذت بردن از زندگی، چیزی که ما انسان ها متاسفانه اصلا زندگی نمی کنیم، همش دغدغه و فکرمون تو حاشیه است و حاشیه رو اصلا ساختن برات و تو هم ورود میکنی تو اون حاشیه و یه جورایی به هر حال ما در زندگی انسانی گیر یه چیزایی هستیم دیگه. خب نمیشه طرف پول نداشته باشه و میخواد چی بخوره، چی بپوشه، چطور کرایه خونه بده. خب این هست و همینا باعث میشه که تو زندگی نکنی. چرا؟ چون میبرته توی حاشیه ها. چون هرچی فقر رو ورود کنه شما مزه از زندگی نداری. مثل اونایی که باز خیلی پول دارن، ثروتمندان رو میگم که بیش از اندازه پول دارن، لذتی از زندگی نمیبرن. چرا؟ چون با پولشون هر جا دوست داشتن رفتن، هر کاری دوست داشتن کردن، هر عشق و حالی که تو این دنیا باشه رو انجام دادن، دیگه بهشون اصلا مزه نمیده این دنیا و افسرده میشن. دقیقاً این میشه ایور بوم، اون میشه از اون ور بوم و اون زندگی و درکی از زندگی ندارن. حساب کنیم ما یکی از دربهای بهشتمون فقط برای همین مسئله است، درب ریان. اینا در بهشتن ها، طبقه نیستن. خب درب دوم اسمش معروفه که برای اشخاصیه که انسانهای با معرفتی بودن تو زندگیشون، کسی رو اذیت نکردن، کسی رو قضاوت نکردن، تا اگر در توانشون بود کمک کردن به دیگران. اگر آدم بدی اذیتشون کرد، بدی رو با بدی جواب ندادن. متوجهین؟ بدی رو با بدی جواب ندادن. این خیلی مهمه. پیامبرم دقیقاً صلوات الله علیه این نکته رو خیلی بهش اشاره میکنه و تاکید میکنه. خب اسمش معرفته. درب سوم، درب چهارم میشه در واقع، اسمش میگن درب صبر که یک آیه در مورد صبر روش نوشته شده. کسانی که مؤمنینی که صبر داشتن، خب طرف زندگیش بهش فشار اومده، داره برشکست میشه، تلاششو میکنه، توکلش به خداست، شکرگزاریشو میکنه، میگم تلاشش هم میکنه، شکرگزاریش هم میکنه و صبوره، توی سختی صبوره. میدونیم اینجوری نیست تا یکم بهش فشار بیاد شروع بکنه انگشت اتهام و طرف دیگران بگیره. خیلی داریم تا دلتون بخواد. خیلی از کسانی که حتی به خود من پیام میدن دیگه، یعنی اسم همه فامیلشو میاره، همه دوستاشو میاره، همه آشناهاشو میگه تقصیر اینه، تقصیر اینه، تقصیر اینه، تقصیر اینه. و یه چیزی هم که باب شده متاسفانه خیلی برای من پیش اومده این مسئله، مثلا شخص عکس تمام فامیلشو میفرسته،
مثلا میگه استاد چک کن این تقصیر کیه؟ بابا تقصیر هیچ کدوم نیست، خودتی، زندگی خودته. بیرون ز تو نیست هر آنچه در عالم هست، از خود به طلب هر آنچه که خواهید. چی توی همچین چیزی بود یادم رفت. خب پس این صبر و توکل بر خدا و شکرگزاری اینقدر مهمه در زندگی که خودش یک امتحانه. انسان سر دوراهی‌های زیادی در زندگیش قرار میگیره، باید توکل کنه به خدا، شکرگزار باشه و صبر کنه و مسیر درست رو انتخاب بکنه، تفکر کنه، وقت بذاره، عجله نکنه. اگر آدم خوبی پیشش هست باهاش مشورت بکنه، در نهایت خودش یه جنبندی کنه، مسیر درست رو انتخاب بکنه در زندگیش. درب پنجمی که میگن درب بهشته، به گفته آقا رسول الله صلوات الله علیه، اسمش بلا هست که آیه‌ای در مورد رنج کشیدن انسانها، آیه از قرآن روی این سردر این بقولن ورودی درب بهشت گذاشته شده. و ما مشخص ببینین احادیث و روایاتی نداریم که مثلا درب صبر از اون 7 اسم بهشت رو من بهتون گفتم دیگه، جنت الفردوس و جنت النعیم و جنت العدن و اینا، خب معلوم نیست مثلا درب بلا کدوم یکی از این بهشتا میره. خب حالا چرا درب البلا یکی از دربهای بهشت مخصوص انسانهایی که زیاد رنج کشیدن تو زندگیشون، زیاد سختی کشیدن توی زندگیشون، خیلی عذاب کشیده، سختی زیاد کشیده و این سختی رو دیگران هی بهش تحمیل کردن، خودش هم نرفته تو حاشیه ها، خودش هم ورود نکرده تو حاشیه، نرفته توی فرقه های عجیب و غریبی، نرفته یه کارهای عجیب و غریبی بکنه، سختی بهش اومده ولی خدا رو فراموش نکرده. نه که سختی بهش میاد سری خدا رو فراموش میکنه، استغفرالله، سری توهین میکنه، با اولیای خدا توهین میکنه. نه، کسی که رنج کشیده و روحی، اون روح انسانی که این جسم رو انتخاب میکنه که در زندگیش رنج داره، متوجه از درب البلا یا درب رنج وارد بهشت میشن. درب ششمی که پیامبر در مورد صحبت کرده اسمش درب العظیمه. درب العظیم یا درب اعظم هم بهش میگن، مخصوص پرهیزکاران، راستگویان، کسایی که در راه خدا تلاش میکردن که بهترین باشن. متوجهین؟ یعنی اینکه همیشه خدا رو مد نظر قرار میدادن، هر کاری که میخواست انجام بده، یعنی این عامیانه‌شو بگم، هر کاری رو که میخواست انجام بده اولش میگفته آیا خدا راضی میشه من این کار رو انجام بدم؟ انجام میدم. از این کاری که میخوام انجام بدم خدا ازم ناراحت نشه، گناه حساب نشه. عامیانش در اسلام میگیم گناه. حالا در سبکای جدیدی که اومده میگن کارما و این داستانا. به هر حال گناهی برای من حساب نشه. این درب عظیم یا اعظم مخصوص اون است. و نکاتی که خیلی مهمه، آقا امام صادق در همون کتاب میزان الحکمه و کتاب بهار الانوار، آقا امام رضا علیهم السلام جمیعا علیهم، اینا گفتن، خب حتی از زبان پیامبر و از زبان حضرت علی گفتن که این درپای بهشت فقط ورودیه و شما شخصی که ورود میکنه میتونه در بین این مکانهایی که اسمش بهش هست عبور و مرور داشته باشه، میتونه بره و بیاد. خب این از این. کل 7 طبقش گفتیم، 8 طبقه است، 1 طبقهش مخصوص پیامبران و امامانه، کل پیامبران و کل امامان، ولی تو اون 7 طبقه میتونه بره. حالا یه چیز جالبی بهتون بگم، در آیین بودا، خب من الان متنش هم بیارم بخونم، در آیین بودا و در آیین گنوسی کتابی هست به اسم دینانوخت. در کتاب دینانوخت خیلی جالبه، اومده 7 بهشت رو به عنوان 7 سیاره ازشون صحبت کرده
و گفته که میتونی بین این 7 تا سیاره عبور کنی اگر انسانی بشی که از نظر نفس، شهوات این دنیا بتونی خودتو به درجات بالا برسی و این مسائل رو بذارین کنار. 3 تا مورد گفته، من الان 3 تا موردش رو بهتون میگم. یکیش نفسانیات، یکی شهوات این دنیاست و یکی وابستگی ها به این دنیاه که میشه همون چی؟ میشه ماتریکس. وابستگی ها به این دنیا میشه ماتریکس. مثلا شما 24 ساعت اخبار گوش میدی، خب تو ماتریکسی. 24 ساعت تو حاشیه‌ای، خب برات مهمه مثلا رئیس جمهور ونزوئلا کیه، امروز رئیس جمهور ونزوئلا چی نهار خورده، این حاشیه است، ماتریکسه. زمین تخت ماتریکسه، فرق نمیکنه اصلا زمین مثلث باشه، بهار تو چه فرقی میکنه؟ رفتی تو حاشیه، گرفتی؟ حالا مثلا همین زمین تخت هم بگم، سرجم میگه چند تا دانشمند اومدن در مورد زمین تخت صحبت کردن، ولی ما داریم میبینیم از دوران بین النهرین داره در مورد گنبد و گرد بودن زمین و خیلی چیزا داره اشاره میکنه. اینا رو بعدها خیلی هم متوجه شدن. خب این از این در مورد بهشتا. حالا ببینین دنیاهای زیرینی که ما صحبت کردیم، یعنی همون منظور 7 طبقه جهنمه. در قرآن هم در مورد 7 طبقه جهنم گفته شده که 7 طبقه است. حالا همه آیین‌های دیگه مثل هندو، بودا، همینا کلا بوداییسا، هندویسا، خود هندو هم نزدیک 30-40 تا سبکه. خب همه اینا اعتقاد بر این دارن که این 7 طبقه جهنم توی زمینه. خب 7 طبقه جهنم توی زمینه. خب ما یه بحثی هم هست. ببینید عزیزان، اگه واقعا آسمون ها جای خوبیه، جای پاکیه، جای زلالیه، خب نمیشه که توش جهنم اونجا باشه، ولی بهش میتونه باشه. حالا مثلا این آسمونه یه گوشهش بهش باشه، میشه. خب ولی این که خب اون روحی هم که پاکه میتونه عبور مرور کنه تو آسمون ها، به هر حال نسبت به توشه‌ای که با خودش برده. متوجهین؟ همون اخلاقیات خوب، رفتارهای خوب، انفاق و همین چیزایی که با خودش برده، به دیگران کمک کرده، با دیگران اخلاق خوبی داشته، حلال خور بوده، دروغ نگفته، غیبت نکرده، کلاه سر کسی نذاشته، حق کسی رو نخورده، دنبال ناموس کسی نبوده. خب همه اینا امتیاز دیگه و روح راحت میتونه بین طبقات بهشت رفت آمد کنه و طبقات آسمان و حتی پایین هم میتونن بیان به خانواده هاشون سر بزنن که میگم نسبت به همین مسائل خودشون. حالا در مورد دربهای جهنم میگن اسم دربهای جهنم با خود همون طبقه جهنم هم اسمن، یعنی مثل بهشت نیست اسمای مختلف داشته باشن. و خیلی جالبه تو روایاتی که گفته شده مثل یه آسانسوره، مثلا میگه شما از این در وارد میشی ولی میری پایین، وارد میشی ولی میری پایین. خب خیلی مهمه. خب طبقه درب اول جهنم که هم اسم طبقه اول جهنم اسمش جهیمه، دوم لظیه، سوم سقر، چهارم حطمه که میگن تو حطمه طرف تمام وجودیتش آتیش میگیره، ذره ذره میشه، اینقدر خاکستر میشه، دوباره جمع میشه، دوباره آتیش میگیره. تو همین طبقه حطمه است. طبقه پنجم یا درب پنجم میشه حاویه که خیلی هم در موردش روایت داریم، خیلی که میگن اصلا خیلی بدم هست. طبقه سوم اسمش سعیره، حالا اینا در موردشون تحقیق کنین خودتون متوجه میشین، باشد که کمکتون بکنه اون تحقیق. طبقه هفتم هم اسمش جهنمه، همین جهنمی که ما میگیم در اصل طبقه هفتم اسمش جهنمه، ولی فرقش چیه؟ این رو به پایینه، 1 2 همینطور تا 7،
بهشتا رو به بالاه و بهشتا توی آسمون هاست، جهنم میگن زیر زمینه. حالا زیر زمین منظور این زمین ما نیست ها. ببینین ما داریم دیگه ارضین میگن. ارضین یعنی چی؟ یعنی دوتا زمین. رب السماوات سبعه، خب خداوند 7 آسمان. والارضین السبعه، اینجا داره میگه ارضین السبعه یعنی 2 زمین هفتایی. ببخشید 2 زمین هفتایی، ارضین. نمیگه ارض سبعه، اونجا میگه سماوات سبعه، اینجا میگه ارضین السبعه. حالا 2 زمین هفتایی 2 تا معنی داره. یکیش همین زمین فیزیکی در دنیای مادی 7 طبقه است که حالا یه تحقیق بکنید در مورد مباحث زمین شناسیش میبینیم. بله خیلی از دانشمندا گفتن 7 لایه است، 7 لایه اصلی. خیلی ها گفتن 8 تا، ولی همون 7 تا رو دانشمندای بیشتری گفتن. و یه بحثش هم در حالت دنیای ماوراییه، دنیاهای موازیه که همون جهنم و دنیاهای زیرین و اینا شاملش میشه. به خاطر همین اعتقاد بر این هست طبق تحقیقات میگیم آره این جهنم هم چون میاد پایین به اون شکله. خب ببینید مثلا طبقه 7 که اسمش جهنمه، چاه فلق در اون طبقه قرار داره. خب ما یه روایاتی داریم خیلی جالبه که امام صادق گفته در مورد بنی امیه و کسانی که هم افکار بنی امیه هستن حتی تا به امروز. حالا هرچی قومش اسمش میخواد هرچی باشه، ولی تفکرش تفکر بنی امیه‌ایه. خب منظورم اهل سنت نیستن، منظورم حالا همین وهابیا و تکفیریا و ایناست. اهل سنت تفکرشون ماویه‌ای نیست، بنی امیه‌ای نیست. اینو بدونین دوستان، فرق میکنن اینا با هم. امام صادق میگه 70 سال زمان میبره تا این برسه پایین و وقتی میرسه پایین میسوزه، بقولن دوباره شکل میگیره، به دنیا میاد، دوباره میره بالا. وقتی داره میره بالا دوباره میسوزه، دوباره شکل میگیره، درست میشه، دوباره میسوزه، میاد پایین، که به زمان انسانی 70 سال زمان میبره. ولی منظور چاه فلق نیست، میگه یکی از عذابای طبقه 7 جهنم همینیه که گفتم. اینم از 7 طبقه آسمان. فقط ببین دوستان عزیز، من چند تا اسمو گفتم اگه توجه کرده باشین. گفتیم طبقه اول اسمش رحمانه، طبقه دوم رحیمه، طبقه سوم رضوانه، طبقه چهارم ذاکره، طبقه پنجم ولیه، طبقه ششم حیه، طبقه هفتم عظیمه. اگر دنبال اسم خیلی خاصی از خداوند میگردی که جدیداً مد شده میگن ذکر خاص، اسم خاص، حالا همش خاصه، این 7 تاشو من بهت گفتم. اگر دوست داری به صورت چله بگین این اسامی رو، هر کدوم از اسما رو به تعداد 1001 بار به مدت 4 روز میتونی بگی، هفتگی میتونی بگی، مثلا 7 روز، 2 هفته 14 روز میتونی بگی، 21 روز میتونی بگی، 33 روز میتونی بگی، هیچ فرقی نمیکنه، ولی تکمیلش میشه 40 روز. همین اسمو میگه یا رحمان یا رحمان یا رحمان. چله دومت میشه یا رحیم، چله سوم میشه یا رضوان. همینطوری میری جلو. و به نظر من هفتگی بگیم بهتره، چون کسایی که تا حالا چله نگرفتن تو زندگیشون یا چله هایی که میگرفتن مورد دار بوده، سخت براشون بگیرن. خب یکی از دوستان گفته بود که اسم آسمون ششم هیوسه. توی یکی از کامنت ها، نه عزیزان هیوس نیست، هیوس یک فرشته است که هیوس هم به زبان عبری بهش میگن. ما 4 تا فرشته داریم دیگه، مثل اسرافیل که بهش میگن سرافیم، مثل میکائیل که بهش میگن افانیم. خب هیوس هم میگن همون جبرائیل در اصل و به زبان عبری باستانی بهش میگن هیوس، ولا اسم آسمون نیست. انشالله که موفق باشیم، به درتون خورده باشه. اینم از 7 آسمان و 7 زمین و این گنبدایی که میگیم. ببینین حالا بریم تو دنیای اجنه. ببینین در دنیای اجنه جنها شهر خودشون رو حصار میکنن
و اون حصارشون هم شبیه یک گنبد روی شهرشونه، یک انرژیه. متوجهین؟ که حالا وقتی یه جوری بگم که متوجه بشیم، مثلا جنگ میشه، تیر میندازن، این تیرا توی شهرشون نمیاد، میخوره توی این حصاره و این حصاره رو به چه شکلی درستش میکنن؟ با انرژی های خودشون، سنگ هایی که دارن، طلاهایی که دارن، این حصاره رو درست میکنن. و قوی ترین حصاری که روی شهر جنها زده میشه با کالبد یا روح انسانه، یا اینکه اون انسان بخواد از انرژی 4 عنصرش استفاده کنه. برای اینا انسان 4 عنصر است دیگه، میتونه با یک سبک مدیتیشن خیلی خاصی یک شهری از دنیای ماورا رو کلن گنبدش رو بزنه. و نکته مهم دیگه، موجودات فرابعدی حصاراشون هرمیه. این همیشه یادتون باشه، مثل مثلثه، فرابعدی ها همه مثلثیه، هرمیه. این یادتون باشه. مثل منظور من همین الههای باستانی که میگن، خب همه هرمیه، ولی الباقی همه گنبده، همون قبه است. چه موجودات نورانی، چه موجودات تاریکی، چه آسمان ها، چه زمین، هم است. و نکته مهم بعدی، تکامل در مکان میشه دایره. تکامل مکان، نه موجودی که داره زندگی میکنه رو نمیگم، چه انسان چه غیر انسان. تکامل در مکان میشه به صورت کروی باید باشه. خب و این بحث خیلی زیاده بین مثلا علما، عرفا، که همون 7 آسمونم احتمال داره کروی باشه. خب و این گنبدش این حالتی باشه که میاد، که این حالا یه بحثیه، ولی باز به اون شکل نیست، اصلا معلوم نیست واقعا به چه شکله. میدونی احتمال داره به این شکل باشه. بذاری من بکشم، احتمال، من اطلاعی ندارم، احتمالو میدم، چون خیلی عرفای مختلف دنیا با دیدگاه‌های مختلف، با مذهب‌های مختلف در موردش صحبت کردن. ببینین مثلا این زمینه گردی حالا دیده میشه، خب این گردی رو میبینین، میگن یه خطی که ما بخوایم اینجوری بکشیم، خب میگن 7 طبقه پایین اینجا میشه جهنم، 7 طبقه بالا میشه آسمان ها. و خیلی از کسایی متوجه شدین، به خاطر همین میگیم کروی. چرا؟ چون در دنیای ماورا تکامل مکان میشه دایره کروی. خب حالا شاید تکامل مکان کروی برای مخصوص 12 بعده، شاید مخصوص مثلا بعد 3 و 4 و 5 تا 7، بعدهای بالاتر نباشه. بعدهای بالاتر شاید مثلا مسطح باشه که بازم جور در نمیاد. حالا کسایی که مدیوم هستن یا کسایی که وارد هستن تو این قضیه میدونن، اطلاع دارن به چه شکل. خب خیلی ها نظرشون این چیزی که من براتون کشیدم. وقتی میگن مثلا میگیم ما 7 طبقه جهنم در این قسمت میشه، در این قسمت آسمان ها، وقتی میگیم اون قسمت آسمان های خوب میشه در این قسمت. دلیلی هم که میارن چیه؟ دلیلشون اینه که میگن اکثر کسایی که تجربه بعد از، یعنی دلیل دومیشون، دلیل اولشون تکامل مکان میشه کروی. خب دلیل دومی که میارن، میگن اکثر کسایی که تجربه زندگی پس از مرگ رو داشتن و دوباره زنده شدن، طرف میمیره میگه من وارد یک سیاهی شدم، روحم جدا شد، ورود کردم به یک دنیای خیلی تاریکی. خب و این دنیای تاریک رو بعدش ورود کردم به آسمان ها، مثلا بهم گفته شد آسمون اول، آسمون دوم. و این دنیای تاریک زمان مثلا شاید مثلا 1000 سال زمان برد و من سرعتم خیلی زیاد بود و رو به بالا میرفتم. خیلی ها این تجربه رو داشتن، ولی نظر خودم رو میخوام بهتون بگم و نظر خودمه. حالا دیگه من کاری با بقیه عزیزان ندارم. این طرحی که بهتون گفتم و من قبول ندارم که بگیم اینطوری گرده، اینجا میشه جهنم اونجا میشه آسمان ها. نه، همچین چیزی نیست. ولی کلیت رو بخوایم حساب کنیم شاید یه چیز بزرگتری باشه، شاید، که اونو نمیدونم. ولی نظر خودم
این که یه نفر میمیره و یه از توی تاریکی میاد خیلی هم طول میکشه تا مثلا به آسمون دنیا رفیع یا رحمان، آسمون اول که طوسی رنگه برسه یا دودی رنگه برسه. خب این تاریکیه چیه؟ تاریکیه همین دنیاست، همون عالم برزخه، همین دنیا 12 بعده، همین دنیاهای موازیه، همین سیاهی که ماده تاریکی که در عالم و کهکشان ها دارید میبینید. متوجهین؟ به این ربط داره هر چی هست به حد فاصله زمین و آسمان اول که آسمان دنیایی، به این ربط داره. و حالا چرا تاریک میبینه؟ چرا داره تاریک میبینه؟ به خاطری که شخص، اینا همه تحلیلاتیه که از اشخاصی که فوت کردن و برگشتن و ما شنیدیم و حالا یه سری روایات داریم، یه سری آیات داریم، یه سری کتابای دیگه ای هست از حالا مذاهب یا ادیان مختلف که میخونیم، سرجم خب میشینیم تفکر میکنیم که به یه نتیجه برسیم دیگه. خب حالا چرا این قسمت رو تاریک میبینه؟ خب این آسمان دنیاست. دو، شخص یک سری کارماهایی داره که مربوط به خودشه، یعنی خودزنی اخلاقی و رفتاری کرده، زیادی گریه کرده، زیادی قصه خورده، زیادی دلبستگی داشته، حالا به شخصی، به شیئی، به هر چیزی. نه آزارش به کسی دیگه رسیده باشه ها، نه اون مدل کارما، نه اون مدل گناه، به خودش زیاد سخت گرفته و این سخت گرفتن باعث انگار که زندگیشو حروم کرده، وقتش حروم شده، زمانش حروم شده. به خاطر همین اینا سخت بهشون نمیگیرن، ورود میکنه از اینجا بعد وارد آسمون ها میشه. این نکته اول. نکته دوم، این شخص کلا مرگش از همون اول خدا میدونسته مرگ این موقته، یعنی خدا این کارو کرده، مرگ این موقت بوده، خواسته بیاد ببینه بره دیگران تعریف کنه کم ایمانشون زیاد بشه. والله هر کسی که میمیره به این شکل نیست، این خیالتون راحت باشه. متوجهین؟ به این شکل نیست. و هر کسی هم که فوت میکنه از این دنیا میره، اول میره سمت گناهانی که داشته، کارماهایی که داشته، اصطلاحاً اونا رو خوب که پاک کرد، چه به اندازه این باشه، چه به اندازه این باشه، اول اونا رو تصفیه میکنه، بعدش ورود میکنه به قسمت‌های خوب و زیبای عالم هستی. انشالله که موفق باشین و به درتون خورده باشه. خدا پشت و پناهتون باشه. یا علی.